شما شاید ویدیوهای گذشته ما در مورد دانشگاه کابل دیده باشین. به هر حال من نمیخواستم در این مورد زیاد صحبت بکنم، ولی گاهی امکان نداره، گاهی وقتی جوانانی مثل محمد رایت را از دست میدیم کار ساده ای نیست. تصاویری از محمد رایت در شبکه‌های اجتماعی نشد که با دیدنش واقعا قلب هر انسان آزاده ای به درد می آمد که چرا یک جوان به خاطر درس خواندن، به خاطر آموزش و به خاطر فراگیری علم و دانش جانش را از دست بده. ادامه ویدیو رو تماشا کنید. درود و مهربانی، وقت شما بخیر، روزتون تندرست و کامگار باشین. من جاوید صادقی هستم. محمد رائد امین یکی از کسانی بود که جان شیرینش به جرم درس خواندن در دانشگاه کابل از دست داد. کسی که این روزها ویدیوهای زیادی از او در رسانه‌های اجتماعی نشر میشه و خودش در مورد صمیمیت و برادری و موضوعات بسیار خوب دیگه صحبت میکنه. واقعا دردآور است که ما جوانان خود را فقط به خاطر اینکه درس میخوانند، فقط به جرم اینکه پویای علم و دانش هستند از دست بدیم. دردآور است. وقتی من ویدیوی این جوان را میدیدم برای من واقعا دردآور بود که ما به چی جرمی باید پرپر شویم و تا کی. یکی از ویدیوهایی که در رسانه ها نشر شده بود از محمد زاید این ویدیو هست که میخوایم شما هم ببینید. زندگی سراسرش جنجال است، سراسرش درد است، سراسرش غم است، سراسرش مشکل است، فشار است، اما بازم در این لبها لبخند است. وقتی که زندگی هرچی باشه تیر میشه و باید زندگی بکنیم، پس زندگی کردن با لبخند هیچ مقصد نداره. لبخند فراموش نکنیم. محمد راهد شاید درست میگه، اما چگونه آدم میتونه بعد از شنیدن چنین خبرهایی، بعد از دیدن چنین تصاویری دیگه لبخند به لب داشته باشه؟ من حرف برای گفتن ندارم. یک ویدیو دیگه از محمد راهد که در شبکه‌های اجتماعی نشر شده با هم. در زندگی خود ما انسان‌ها باید 4 طبقه از افراد ببخشیم، چون که بخشش در حقیقت سبب از این میشه که ما خود آزاد بسازیم. به اساس قانون تعویض که دانشمندان میگن، انسان ها میتونن در یک زمان فقط روی یک موضوع فکر بکنن، روی یک موضوع بحث بکنن و روی یک موضوع کار بکنن. پس وقتی که شما افکارتان درگیر اشخاص انجام میکنید که او افراد برای شما یک بدی انجام دادن، در حق شما یک ظلمی انجام دادن، یک کار بد به شما کردن، قلب شما را اذیت کردن، یا هم کار کردن که سبب اذیت و آزار شما شود، ای وقتی که شما اونا را نمی بخشین و فکر میکنین بیشتر از بخش فعالیت های مغزتان همو اشخاص میگیره و فکر کردن روی از همو اشخاص میگیره. پس میایم میگیم که ما باید در زندگی خود 4 طبقه از اشخاص باید ببخشیم و همیشه اونا را مورد بخششات قرار بدیم. طبقه اول پرنس یا والدین ما هست. والدین ما در هر حالتی که باشه بر ما خدمت کردن، ما را تا اینجا رساندن و ما تا اینجا که رسیدیم به خاطر از اونا است. شاید اونا تصامیم اشتباهی گرفته باشند در مورد زندگی ما، در مورد تحصیل ما، در مورد کاروبار ما، در مورد انتخاب شریک زندگی ما، شاید تصامیم اشتباهی را گرفته باشند، ولی در هر صورت ما باید اونا را چی بکنیم؟ مورد بخشش را قرار بدیم. طبقه دوم اقارب و دوستای نزدیک ما است. میشه دوست ما باشه، میشه دوست ما باشه در پانتون، میشه اشخاص باشه که نزدیک ما هستند، خاله، ما، بچه خاله، بچه کاکا، اشخاص نزدیکی که رابطه خونی با هم داریم، اینا را مورد بخشش خود قرار بدیم. چرا که وقتی که ما مورد بخشش خود اینا را قرار میدیم، رابطه ما نسبت به اینا صمیمی‌تر میشه. طبقه سومی که باید مورد بخشش خود را قرار بدیم همگی است. ما باید در دنیا همگی را مورد بخشش خود قرار بدیم. این اشخاص شاید شامل بشه به رئیس کار ما، شاید شامل شوه همکار ما، شاید شاگرد ما، شاید استاد ما، یا اشخاص دیگه هستند که در زندگی ما به یک شکل و یک شکل از اشکال تاثیر گذاشتن، اثر گذاشتن. ما باید اونا رو مورد بخشش قرار بدیم. شخص آخری که میمونه اونو ما باید مورد بخشش قرار بدیم. او خود ما و شما است. وقتی که ما خود مورد بخشش قرار میدیم،
به خاطر تمامی از کارهای غلط و احمقانه ای را که ما انجام دادیم، تمامی تصامیم اشتباهی را گرفتیم، تمامی کارهایی را انجام دادیم که سبب ازی شده که برای ما یک ضربه برسه و ما را از هدف ما دور بکنه، ما باید خود بخش مورد بخش قرار بدیم. چرا ما باید اینا را مورد بخشش خود قرار بدیم؟ به خاطر که بخشیدن دیگرا ما را آزاد میسازن. همیشه وقتی که یک کس برای شما اشتباهی میکنه، در مقابل شما اشتباهی انجام میده و به شما اذیت میرسونه، بر اونها یک دعا بکنید، بگوین که من خودت بخشیدم و امیدوار هستم که خدا هم خودت ببخشه و آرزوی موفقیت در زندگی دارم. چرا که با این گپ تو میتونی افکارت آزاد بسازی، فکرت آزاد بسازی، از اینکه فکرت درگیر از او اشخاص بکنی، میتونی فکرت آزاد بسازی و فکر بکنی به گپای مثبت زندگی و گپای مثبتی که در زندگی وجود داره. به هر حال این یکی از ویدیوهایی بود که از محمد راهد امین نشر شده بود در شبکه‌های اجتماعی. ویدیوهای دیگه هم همچنان نشر شده. در مورد بخشش صحبت میکرد، جوانی که دیگه زنده نیست و نمیدونم به چی جرم باید چون این انسانی، چون این موجود گلی دیگه در میان ما نباشه. و من نمیدونم چگونه آدم میتونه یک تروریستی را ببخشه که چون این گلهای را پرپر میکنه. من درکش کرده نمیتونم، واقعا نمیتونم درک بکنم. محمد راهد از جمله کسایی بود که از این ویدیو زیاد میساخت، در رسانه‌های اجتماعی ویدیو زیادی نشر کرده بود. مادرش هم یکی از زنان فعال بوده که در مورد مادرش هم در رسانه‌ها گفته شده. اینجا هم عکسایی از محمد راهد به نشر رسیده که شما میبینین. جوانی که کمتر از 25 سال عمر داشت در رسانه اجتماعی صحبت میکرد، سبک سخنرانی خاصی داشت و در مورد فن سخنرانی صحبت میکرد و در رسانه ها در موردش زیاد صحبت شده بود و ویدیوش خیلی زیاد دست به دست شده بود. این عکس هم شما میبینید که از اون نشر شده و این عکس هم مربوط به مادرش هست، خانم امین، که در رسانه ها فعال بوده و یک زن پرتلاش بوده و این جملاتی است که قبل از شهادتش به فامیلش گویا نوشته بوده و یکی از دوستان نزدیک مادرش همچنان بوده. من این جملاتی که به مادرش و فامیلش نوشته بوده رو برای شما میخونم. مادر و برادر، دوستتان دارم. مادرم، سپاس که هر تار مویت را به خاطر من سفید کردی. روی چون ماهت را با خطها اذیت کردید، ولی باز همچنان در کنارم ایستاده هستید که دیگر مرا خیال از غمهای دنیا نیست. برادرم، داشتنت برای من افتخار است. تو مثل سپری هستی که در هر حالت به تو تکیه میزنم. تشکر به خاطر بودنت. تشکر به خاطر گوش دادن برای من. تشکر برای حمایتت. به خاطر همه چیز تشکر. همیش باش کنارم. و این جمله دیگی است که از محمد راهد نقل شده، گفته شده که مادرم فرزندانش را در سخت‌ترین وضع روزگار پرورش داد تا قهرمانی ملاله را تکرار کند. مادرم، بهش در دستان گرم تو است. هر زمانی که بالایم دست کش میکنید گویا راهد کوچک شده و در بهشت است. خدایا، دستانی که از گرمیش وجودم آرام میشود را برایم حفظ کن. او برای مادرش دعا کرده که خداوند مادرش افس کنه، اما خداوند خودش برای مادرش افس نکرده. ما رایدهای زیادی را از دست دادیم، ما محمد رایدهای زیادی را از دست دادیم، اما فکر میکنم حداقل حالا وقتشه که دیگه بیدار بشیم و در مقابل توریستانی که میخواین ما پرپر بشیم و تشنه خون ما هستم ایستاده بشیم و حداقل تنها کاری که میکنیم به تعصب و نفاق دامن نزنیم. میدونم پرپر شدن چه این گلهای قلب هر انسان آزاده ای رو میازاره، مطمئنن. من سعی کردم که خیلی به این موضوعات نپردازم چون واقعا رنج دیده بودم، اما کار آسانی نیست، اما کاری نیست که شما بتونین یک ذره احساس داشته باشید و از کنارش به راحتی بگذارید. مطمئناً اگر آدم ذره احساس داشته باشه از کنارش این موضوعاتی نمیتونه به سادگی بگذاره. اینکه ددمنشایی هستن، آدمای پستی هستن که میتونن چنین گلهایی رو پرپر بکنن، بس اونا جداست، بحثشان کاملا جداست. به هر حال آرزو دارم دست به دست هم بدیم، حداقل نفاق دیگه نداشته باشیم، حداقل تعصب در مقابل همدیگر نداشته باشیم تا باعث شادمانی این توریستایی نشیم که تشنه خون ما هستن. به شما وقت خوشی میخوام، متاسفانه نمیتونم بیشتر صحبت بکنم. تن درست باشه. نگاهوار.